نمر بهش آزردن. از کجا زنگ می‌زنی الان؟ خسته نباشی. سلامت. آب لوله کشیه یا آب چشمه داره اینجا؟ قنات داره، چشمه داره. آب شیرو لوله کشی. اینجا تو نقشه زده و قنات داره.
نه نه بفرمایید. خواهش کنم. اینجور که معلومه خب دارابی ها اینجا جز اولین خانواده‌ای هستند که اینجا نه ساکن شدن. بعدا بعدا جز اولین خانواده ها از برج بالا هستن. برج بالا درست. یه برج‌هایی هست. بعد این روستا حدود چقدر قدمتشه؟ در حدود تقریبا 4000 سال. 4000 سال پیش اینجا ساکن بودن، بعد دیگه تا حتی اون محله‌های قدیمش زاغه‌ها و اینا بود که زیر کوه زندگی می‌کرد. آقا بعداً ساختمون شد. اسم دقیقش اینجا چی تلفظ میشه؟ اون وفس. چرا میگم وفس؟ معنیش چی؟ معنیش که دیگه اسمان داشتن. خب به سلامتی. تا پایین اتاق سقفش هم خونه هم فکر کنم یه 80-100 سال هست تقریبا. تقریبا. با من هم 3 سال. اون میراثشون هم حفظ میکنم. نه هست که نوشته های تقریبا 5 سال از من بزرگترم. اینا ها 1330. چرا اینجا نوشتن؟ برای یادگاری؟ یادگاری تخت پوش کردن تیر بود. اینا که خط شوهرم من هست، اینا که خط خوبی هست، اینا که لافتا الله علی و سیف هست. خیلی هم عالی. این از شهر اومده اینجا. این شهریه. آره الهی بودو الهی دیگه واسه نیستم. نه بره بودو
سلام. باید میلاد بیا. ما یه آب میوه دعا کن. نزدیه بردم برامون. نظریه این فرد. گفتم بپزم برات بیچاره بیا. دست در نکن. چند نفری؟ سه. السلام عليكم. أنا قصة من سلامات لا. والله سلامات.
سلام. که من قدیما شنیدم نزدیک 2500 سال هست، خیلی قدیمیه. قدیمیه، یعنی خیلی وقت اینجا زندگی میکرد. 2500 هست. شما خودت چند وقته اینجا هستی؟ من کلا الان 49 سال دارم اینجا هستم. از 49 سالگی اینجا بودی؟ بچگی اینجا هستم. دوست داری هم اینجا رو؟ زمستون میرم کام. یعنی 5 تا زمستون میرم کام زمستون. کشاورزی، بنایی، کارگری، گوسفند دارم. گوسفنده. شما خودت ازدواج کرده؟ من 4 تا بچه دارم. 4 تا بچه هم داری. بچه‌ها همه پسرم. پسر و ازدواجم نکردن. نه یکیش سوم ازدواج کرده. کمکت هستن بچه‌ها؟ نه من کار میکنم. این یکی که ازدواج داره این قوم رفته. این سه تا یکی سرباز، 2 تا اینجا هست. پیش خودمه. سلامتی. سلامت باشی. خدا قوت.
ورزشه بریم بالا. برم است. مرسی. شما هر روز صبح میان اینجا یه آفتابی میگیرید. یه آفتابا میگیرید. صاف همش. میدونن چند سالشونه؟ آره داغلا چند سالیه؟ سبب که ندارم بدن سبب. سر قدیمیه. قدیمیه. بچه ها سر میزنن میان سراغتون؟ بچه ها میان؟ نه اینجا میمانش. هیچ کس که چیزی که یه بچه ها حالا نمیان. ضرور تند سر بزننده. من ندارم سر فرسال نمیگه کار کنم. بزن گردو بزن بنداز. ما اگه یه گردوها رو برداریم ببینیم داره گردو میداریم.
محله های وفس به یه اسم معنیداری نامگذاری شده که این نشون میده چقدر در طول تاریخ، به ویژه چند ده سال گذشته و بالاتر از اون چند صد سال گذشته، یک داستان فرهنگی اجتماعی پشت این اسم گذاری هستش. ما برای مثال محله خیور را داریم که به فارسی ترجمه میشه کنار چشمه. چشمه یعنی خی و بر یعنی کنار. یا توی باغ‌ها ما باغ یم رو داریم که در زبان عربی معنی دریا رو داره، به خاطر اینکه اون حجم باغات با آب زیاد و مدت زمانی طول میکشه که آبیاری بشه. و اضافه بکنم در آخر کلام که 13 کیلومتر طول باغات وفس و اینکه تمام این درخت‌ها کاشته شده دست مردم همین روستا بوده. دیوارکشی هایی که توی باغات شده تماما با دست هنرمند این مردم انجام شده که نشون میده خلاقیت این مردم وفس رو. خدمت شما عرض کنم که همه این دی خیلی مرگو از این دی درشت همه نچو این لکه دوری تحمل کرمه وقتی اتای میده ایمان رزان دل و مرو شازوه. چند سالتونه شما؟ من 24 سالم. 24 سالم. انشالله که در خونه درختی و بعدن پیش کردن درست. سلامتی حامد کار. سلام، خسته نباشید. قربون شما، سلامت باش. برای چی اینا رو جمع میکنید؟ این برای گوسفند. گوسفند؟ بله. اینا رو خوش میکنی یا همینجوری به گوسفند میده؟ همینجوری؟ نه، قاطی کاو و یونجا رو میکنیم و میدیم جلو گوسفند. دیگه غذای اصلی گوسفند همیناست. نه، جو. جوه. جونده بار اینم بالاخره ما بیکاریم. از بیکاری میخوایم حوصله مستر نداریم. بله. شما همینجا مال وفسی دیگه. بله ما وفس. ما تو وفس میدیم. چند سالتون هست پدر جان؟ 55 تا. 55 تا. بچه هم که دارین 3 4 5 تا. 3 تا. خب خوب. میزنی الان آقا نور اینجا یا آقا نوری داره چای میخوره آقا نوری معلم راهنمایی
میگه از طرف من سلام برس. خیلی اتایی اول پرسی چشم عزیزم جان بگی جیگر قربان قربان میبینم کجا پیدا کنم گوشی صبحانه بگیرم. باید چه خیلی رشیز خوبه بوه. چه لانو گیرم در قبل من هم کنار هم میگیم. آقا مهدی بیست روان داره جاره جو Bani savundu. Ağa nazar gubizlar. Bani گل سنگم شیر جمعم